گلناز یکم آرومتر راه برو، مامان خوابیده. مگه مامان از بیمارستان برگشته؟ آره، مامان بزرگ از بیمارستان مرخص شده. مامان خیلی خسته شده بود، تو اتاق ما خوابش برده. باشه، اشکالی نداره، خوبه. حتما گرسنت شده، غذا بیارم؟ نه، خیلی گشنم نیست، هر وقت خواستم خودم میارم. باشه، من خیلی وقت منتظر تو بودم که تو برسی با هم دیگه غذا بخوریم. حالا تنهایی غذا میخورم. فکر کردم شما تنها کل شب تو بیمارستان مراقب مادر بزرگ بودین. واسه همین اومدم. اگه میدونستم دایی نجیب اینجا پیشتونه میرفتم دانشگاه. اون همیشه تو لحظات سخت کمکتون میکنه. عجب آدم خوبیه، مگه نه؟ تو کی اومدی دخترم؟ همین الان رسیدم مامان. ببخشید بیدارتون کردم. نه، فکر کنم خیلی خوابیدم. ساعت چند شده؟ ساعت 4. جدی؟ اصلا نفهمیدم. کجا دارین میرین؟ دراز بکشین. نه، یکم دیگه بگذره نماز ظهرم قضا میشه دخترم. مامان برای عمل پول کم داشتم، واسه همینم بهش زنگ زدم. همیشه تو لحظات سخت کمکتون میکنه. چه آدم خوبیه، نه؟ مامان، شما هنوز بیدارین؟ داشتم میرفتم بخوابم. تو چرا هنوز بیداری؟ خب از هفته دیگه امتحان دارم. داشتم درس میخوندم. درسات و امتحانات چجوری پیش میرن؟ خوبه، پاس میشم. انشالله خدا تو تمام امتحانات زندگی پاسمون کنه. مامان میخوام لطفاً منو ببخشی. من تو بیمارستان خیلی بد باهاتون حرف زدم. نباید اون حرفا رو میزدم. خیلی شرمندم. خیلی از خودم ناراحتم. اشکالی نداره دخترم. نه مامان، میدونم که کل زندگیتون از آدم ها این حرفا رو شنیدین. شاید حرف اونا براتون ناراحت کننده نبوده، اما حرف من حتما خیلی دلتون رو شکسته.
نمیدونم چرا اون حرفا رو بهتون زدم. منو ببخش مامان، لطفاً منو ببخش. دخترم اینطوری فکر نکن. من نمیخوام زندگی تو هم مثل من پر از تلخی باشه. تو باید عروسی کنی، یه خونه دیگه بری، خوشحال باشی. مامان منو ببخش.